یکی از ملزوماتی که از این به بعد نیاز در کنار سازمون فراهم کنیم از قبل تا آماده بشیم برای ساز زدن مترونومه. تنظیمش میکنم روی 60. تا آخر سرعتش به همین مقدار هست و بیشتر نمیشه تا زمانی که ما بهش دستور ندیم. زمانی که مترونوممون روی 60 تنظیمه یعنی در هر ثانیه یک ضرب، دقیقاً با ثانیه شمار ساعت الان میزونه. هر چقدر من بیشترش کنم یعنی سرعت ما نسبت به ثانیه های ساعت بیشتر میشه. اگر بیارمش روی 120 استاپ میکنم، چه اتفاقی افتاد؟ 2 برابر شد نسبت به 60. الان در هر ثانیه 2 ضرب میخوره. در مرحله بعد ما مترونوم رو با ساز استفاده میکنیم تا کامل برامون جا بیفته. موسیقی رو راحت یاد بگیرید. آقای فراز.